در این دنیای پرهیاهو و شلوغ چند سالی هست که مدرسه‌ای رو پیدا کردیم متفاوت از هر مدرسه‌ای دیگه. جایی نه برای آموختن دانشی که به فراموشی سپرده میشه، بلکه برای یافتن حقیقتی که در اعماق جان نقش میبنده. مدرسه معرفت یک مدرسه خودشناسیه که هر کس با سفر به دنیای درونش خودش رو در اون جستجو و پیدا میکنه. اینجا همون مدرسه است که براتون گفتم. در شهر پرت، کشور استرالیا، حدود 12 سال پیش چند دوست صمیمی کنار هم مسیر خودشناسی و شناخت دنیای درونشون رو آغاز کردند. شاید اون موقع خودشون هم اصلاً فکرشو نمی‌کردن که بعد از چند سال اون جمع صمیمیشون تبدیل بشه به یک مدرسه بزرگ با هزاران شاگرد در سراسر جهان. شاگردان، اساتید و مسئولان این مدرسه در راستای شناخت دنیای درونشون فعالیت‌های متنوعی رو در این مدرسه انجام میدن. دوست داشتیم شما را با بخشی از این فعالیت‌ها و در کل با مجموعه مدرسه معرفت آشنا کنیم. مدرسه‌ای پر از هیجان و حرکت در راستای شناخت و آرامش دنیای درون. با من همراه باشید. به مدرسه معرفت خوش آمدید. مدرسه باعث شد من از انزوا و گوشه‌گیری بیام بیرون و وارد اجتماع بشم. من اومدم تو مدرسه معرفت شاد شدم. قبل از مدرسه به یک بن‌بست رسیده بودم. برای اینکه مدرسه معرفت رو بهتر بشناسیم، به سراغ مسئولین، اساتید و شاگردان مدرسه رفتم تا چند موضوع رو بررسی کنم. موضوعاتی از قبیل نحوه شکلگیری مدرسه، بررسی بخش‌های مختلف اون، تأمین منابع مالی و وابستگی به ارگان‌های دولتی، محتویات آموزشی مدرسه، دیدگاه مدرسه معرفت نسبت به عرفان، زندگی خانوادگی و مشکلات اجتماعی، خدماتی که مدرسه معرفت به اجتماع بیرون از خودش ارائه میده، ارتباط تک تک اعضای مدرسه و همکاریشون با همدیگه و همچنین رویکرد مدرسه نسبت به انتقادات از جمله بحث‌هایی بود که با مدیران، مسئولان و شاگردان مدرسه داشتم. چجوری شکل گرفت و اصلا مدرسه شد؟ والا راستش رو بگم خیلی سوال خوب و جالبیه، چون خودم هم نفهمیدم چی شد. ببین، واقعیتش اینه که جواد، من وقتی شروع کردم فقط چیزی که بلد بودم رو به دوست صمیمیم گفتم. خب اول با همسرم بودم، بعد به دوست صمیمیم گفتم و اون اجرا کرد، بعد نظرم رو گفتم، بعد تست کردیم با هم دیگه. سعی بر درست کردن در واقع ضعف هامون، رفع کردن ایراد هامون و متعالی کردن خصوصیات خوبمون داشتیم. فقط خود سعی ما این رو خلق کرد. به محض که وقتی که استاد ناظمی اومد به من مطرح کرد و گفت مجید من تغییر کردم، من دارم تغییر میکنم و من دانشی تو قلبم ایجاد شده و دانشی رو دریافت میکنم که این میتونه عملی، به شکل عملی، نه تئوری. خب تئوری زیادی وجود داره، همه اون تئوری هم قابل احترامه، ولی من عملی دارم تجربه میکنم این تغییر و دارم میبینم. مجید، من گفتم رضا من باید هستم و من و همسرم گفتم ما میخوایم، دوست داریم که تغییر کنیم. بنابراین هدفی واقعا نبود که مدرسه‌ای زده بشه. این دانش از درون برای رضا باز شد و وقتی که ما تجربه کردیم اصلا معجزات دیدیم. بعد از چند ماه دیدیم اصلا داریم تغییر میکنیم
و چیزایی که در اون هست داره تغییر میکنه. اولین تغییر ارتباطمون با بچه‌هام بود، من و همسرم، همچنین ارتباطمون با همسرمون. وقتی که تغییرات رو درونی دیدیم دیگه یواش یواش شروع کردیم کار کردن. وقتی یه نفر سعی میکنه خلق بکنه و خودش رو در واقع خصوصیت خوبش رو خلق بکنه، خصوصیت بدش رو از بین ببره، خب به نظرم خیلی کار سختی نیست، ولی کن به سرعت مشکلات زیادی پیش میاد، ناامیدی ها، خستگی ها پیش میاد. خب به علت رابطه خوبی که با دوستانم داشتم و اونها هم خب به مرور قبول داشتن منو و این سعی رو که ادامه دادیم، کم کم یه گروهی جمع شدیم و 7-8 نفر هر هفته با هم صحبت میکردیم. خب کم کم در واقع مثل دیدید بعضی ها با استعداد نقاشی به دنیا میان، بعضیا با استعداد ریاضی به دنیا میان، بعضیا با استعداد هنر به دنیا، موسیقی به دنیا میان. کم کم متوجه شدم که استعداد من در حالا ریاضی و کامپیوتر خوب بود که خب مایه در واقع باعث نون و حقوقم شد و قسمتی هم در قسمت شناخت ذهن در ذات من قرار داشت. یعنی من هر چیزی رو جوری تحلیل می‌کردم که بسیار ساده و سریع بود و درک زیادی داشتم نسبت به اینکه چرا یه ذهن این کار رو میکنه، چجوری این کار رو میکنه و چجوری عوضش کنیم. به همین دلیل به مرور خب شروع کردم با دوستانم صحبت کردن. کم کم خب یکی گفت من خانومم میاد، یکی گفت داداشم میاد، یکی گفت دوستم میاد، یکی دوست دیگه‌مون اومد و اکثر دوستهای قدیمی که خودم داشتم خب همه اومدن با هم دیگه دور هم جمع می‌شدیم و بعد کم کم گفتن که خب هممون، من گفتم خب بشینیم هممون تجربه‌امون رو بگیم چجوری چه کاری کردیم، ولی خب با توجه به شناخت اون استعداد ذاتی که داشتم من بیشتر حرف زدم و کم کم خب معلم شدم بین دوستان خودم. یعنی من بودم اون مثلا 10 نفر، بعد کم کم شدیم 12 نفر، تا کم کم این ساختار تعدادمون بیشتر و بیشتر شد و تا اینکه خب یه تعداد زیادی شد. خب جا نمی‌شدیم توی خونمون و حال خونمون جا نداشت، کردیمش هفته‌ای 2 بار، تو هر 2 کلاس بودم. کم کم تعداد بیشتری شد و تا اینکه کندی رسید. با اجازه آقای ناظمی از اینجا شروع میکنم که آقای ناظمی وقتی که خودش مسیر عرفانیش رو در سنی شروع کرد، دانش و تجربه زیادی به مرور کسب کرد. با یاد گرفتن دانش و با عمل کردن به اون خودش کم کم تبدیل شد به کوهی از دانش، درس و تجربه. سال 2017 ایشون تصمیم میگیره که یک دوره کلاس مدیتیشن و خودشناسی رو در شهر پرت راه اندازی کنه. در اون زمان کلاس ها کاملا به شیوه سنتی برگزار میشد، یعنی یک روز در هفته همه سر یه ساعت مشخصی جمع میشدیم خونه آقای ناظمی. آقای ناظمی درس میداد، ما میشنیدیم و میرفتیم تا هفته بعد. اما شاگردانی که در این شهر بودن و شرکت کرده بودن در این کلاس به مرور علاقه‌مند شدن و معرفی کردن این درس ها رو به دوستانشون، خانوادهشون. و بعد از اینکه کندی اومد خب تعدادمون هم زیاد بود. ما رفتیم گفتیم خب داریم این هر روز دور هم دیگه جمع میشیم، این همه ماشین اینجا جمع میشه، بیایم این رو به عنوان یه شرکت ثبت بکنیم، چون یه کار قانونی باشه. مثلا به عنوان مثال می‌خواستیم مسافرت بریم، باید پولامون رو می‌ریختیم توی حسابی و بعد از اون حساب مثلا بلیت دست جمعی می‌خریدیم یا خرج هامون رو باید همه چیمون حالا قانونی باشه، چون دیگه نمیتونیم با این تعداد زیاد به صورت کژوال یا دوستانه در واقع دور هم جمع بشیم. گفتیم خب باشه، شرکت رو در واقع ثبت کردیم به عنوان یک مؤسسه و کم کم این مدرسه خودش رشد کرد. مدرسه معرفت در سپتامبر 2020 با عنوان معرفت لیمیتد در کشور استرالیا ثبت شد و مدرسه ساختار قانونی با حسابهای بانکی و غیره پیدا کرد، مثل هر سازمان و مؤسسه آموزشی دیگه. تا سال 2025 هزاران شاگرد از دروس این مدرسه استفاده کردند. مرکز اصلی مدرسه در شهر پرت استرالیا است، اما کم کم با زیاد شدن متقاضیان اساتید مدرسه سازوکاری آنلاین ترتیب دادند و خدماتشون رو به صورت آنلاین و رایگان در اختیار همه در هر جای دنیا گذاشتند.
اینقدر متقاضی در طی 2-3 سال بعد از ثبت مدرسه زیاد شد که ما دیدیم از یه جایی به بعد نمیتونیم، یعنی با یک استاد یا یک معلم نمیتونیم جوابگوی این تعداد از متقاضیان باشیم. این شد که جلساتی گذاشتیم، راهکارهایی پیدا کردیم و رو به سیستمی آوردیم به نام سیستم سالک. اسمش رو دوره سالک گذاشتیم که این سیستم به صورت آنلاین برگزار میشه. مدرسه سالک فرزندی از مدرسه معرفت و در واقع مدرسه معرفت به کل سیستم سالک یا کل مدرسه سالک خدمات میده. مدرسه سالک فقط آنلاینه، ما آموزش ها رو آنلاین میدیم، خدماتی رو آنلاین میدیم، هر شاگردی توی خونه خودش درس ها رو دریافت میکنه و میتونه کار بکنه. کاری که انجام دادم این بود که یک سیستم خلق کردم. اینجوری نبود که من برم فقط درس بدم و بقیه گوش کنن. من گفتم من یه سیستم خلق میکنم، چون تکامل در این نیست که من درس بدم بقیه گوش کنن. امروز هم مدرسه معرفت معلم های مختلفی داره. در واقع ما در این زمان 2 استاد، 10 معلم و 80 مربی داریم. هر کدوم در تخصص‌های با اندازه خاصی از تجربه داریم. یعنی مربی‌های ما بعضیاشون مثلا روانشناسن، بعضیاشون پزشکن، بعضیاشون نمیدونم روانپزشکن، انواع تخصص‌های مختلف دارن و در زمینه‌های روانی هم تخصص‌های مختلفی دارن. همه اونها رو استفاده می‌کنیم. از آقای ناظمی در مورد وابستگی یا ارتباط این مدرسه با ارگان‌های دولتی پرسیدم. همچنین اینکه منابع مالی مدرسه و هزینه‌های این مدرسه که هر روز هم داره رشد میکنه و بزرگتر میشه از کجا تامین میشه؟ مدرسه ما مستقله و رایگان، وابسته به هیچ جایی نیست و از هیچ جایی هیچ بودجه‌ای نمیگیره. معتقد بودم که اگر کسی خدماتی میده، حالا خصوصا حتی عرفان درس میده، باید همه چیز رایگان باشه، چون خب عرفان رو که نمیشه فروخت. شغلم و درآمدم شغل خوبی بود، درآمد خوبیه. توی استرالیا تقریبا خب 17-18 ساله من توی استرالیا شاغلم و سمت خوبی دارم، درآمد خوبی دارم، از اون استفاده میکردم و تقریبا سالهای زیادی فقط همین در واقع گوشه‌ای از درآمد من استفاده میشد برای خرج مدرسه. جدیداً 1-2 تا از دوستام هم هستن که خب اونها هم مبالغی رو کمک میکنن، دوستای صمیمی من، و اونها هم کمک میکنن و این بودجه ها رو پرداخت میکنیم. در این حال خب مدرسه خرج خیلی زیادی نداره، چون بر اساس اینه که همه کسانی که توش کار میکنن هم بر اساس ایثار کار میکنن. در نتیجه بودجه زیادی اصلا نداریم، مثلا تجهیزات خیلی زیادی نداریم. نهایتا مثلا 2 تا همین دوربینیه که داره الان فیلم میگیره یا این میکروفونیه که داریم استفاده میکنیم. قسمت‌های آنلاینش رو خب خودم برنامه‌نویسی میکنم چون شغلم هست و دوستان دیگه‌ای که کمک میکنن. قسمتی که بسیار مهمه اینه که وقتی یه نفر یاد میگیره که در تعالی زندگی کنه و در واقع متعال بشه و رشد بکنه، مهمترین قانون رشد اینه که خب در هارمونی باشه با طبیعتی که زندگی میکنه و در جامعه‌ای که زندگی میکنه. و من معتقدم که خب من در هر جایی از جهان که زندگی میکنم باید در تعالی باشم و در هارمونی باشم، متعالی تر بشم و بازم هارمونیمو حفظ بکنم. به همین دلیل خیلی ساده است که خب ما قوانین استرالیا همش رو رعایت میکنیم. طبق قوانین استرالیا، چون در استرالیا خودم زندگی میکنم، داریم کار میکنیم. ولی همزمان چون ایران میرم و خب بعضی از شاگردهامون هم ممکنه ایران باشن یا سفر میکنن به ایران، در این حال هم سعی کردم تمام قوانین ایران رو هم رعایت بکنم. در اعتقاداتمون هارمونی و رعایت قانون هر کشوری هست. هر کسی در هر کشوری هست قوانینش رو باید از نظر ما رعایت بکنه. بزرگترین آیتمی که در این مدرسه وجود داره و دانشی که در واقع روش کار میشه مسئله آگاهیه. این که من شاگرد، من انسان، من معلم، من روحامه
تلنگرهایی بخورم که متوجه باشم چرا ناراحت میشم، چرا خوشحال میشم، نقاط ضعفم کجاست، چرا همه بلدن دکمه منو فشار بدن، مثلا منو عصبانی کنن. این آگاهی رو من در واقع کم کم به عنوان یه شاگردی که وارد این مدرسه و این مسیر میشم، این آگاهی رو کم کم پیدا میکنم که خودم رو بشناسم. در واقع این درس ها و تمرینات همشون یه تلنگری به انسان میزنه که خب الان دیدی عصبانی شدی، متوجه هستی این لحنی که داری مثلا یکم با کنایه میگی، این از خشم میاد، این تیکای خودتو شناخته بودی. و آدم هی در واقع با اون تلنگری که میخوره هی میشینه تأمل میکنه، هی میگه آره پس من از این مباحث خوشم نمیاد، اینجوری واکنش نشون میدم. و هی قسمت‌های مختلف در واقع درونم رو من میشناسم و خودم انتخاب میکنم که اوکی من این قسمت‌ها رو دوست ندارم، دلم میخواد توشون قوی تر بشم، یا نه خوبن و میخوام نگرشون دارم. در واقع به نظرم بزرگترین امتیاز دانشی که داریم باش کار میکنیم اینه که باید و نبایدی وجود نداره. کار خوب و بد، کار زشت و کار نیکویی وجود نداره. فقط به ما کمک میکنه که من خودم تأمل کنم روی خودم، آگاه بشم با آن چیزی که هستم و بعد حالا انتخاب بکنم که کدوم قسمت‌ها رو میخوام قوی تر بکنم، کدوم قسمت‌ها ضعیفن، اذیت میشم از بابتشون و دوست دارم خب اینا رو یا فیکسشون کنم یا در واقع یه جوری بهبود ببخشم. این خیلی اتفاق خوبیه. بتونیم بگیم مدرسه ما مدرسه‌ای که یاد میده به شکل عملی چطور از درون مجید تغییر کنه، به شکل عملی یاد میده که چطور اگر مثلا یه نفری مثل فرزندم بیاد با خشم من برخورد میکنه، چطور من هنوز آرامش درون داشته باشم ولی همچنان بتونم بچه‌مو آموزش بهش بدم. خب بنابراین این مدرسه دانش تغییر دنیای درون میده. ما از بیرون خب همه دارای یک خردی هستیم، هر کاری که در جامعه هست ما انجام میدیم. مثلا من در زمینه شغلی خب بهترین ما انجام میدم، ولی از درون من میخوام تغییر کنم. بنابراین درس‌ها طوری در واقع داده میشه که بتونه اون چشم درون من رو باز کنه که ما میگیم دل. درس‌ها به اون سمت میره که من چطور میتونم درونم رو نگاه کنم و با اون نگاه و با اون چشم درون که درون رو میبینه بتونم یواش یواش از درون تغییر کنم. توی این مدرسه چه درس‌هایی یاد میگیرید؟ اصلا این درس‌ها چی هستش؟ در مورد کارکرد ذهن یاد میگیریم، در مورد اموشنامون یاد میگیریم، اینکه چجوری اونها رو خوب نگاه کنیم، بتونیم تحلیلشون کنیم و بتونیم به عبارتی باگاشون رو بشناسیم. چون خیلی وقتا این باگای ذهنی ماه که باعث میشه که درست عمل نکنیم، رفتار درستی نداشته باشیم یا انگشت اتهاممون رو به دیگران بگیریم. خیلی وقتا از درون خودمون و از باگ‌های ذهنی و ایموشنال خودمونه. خب به نظر من حداقل برای من درس‌ها به من کمک کرده که یکم انگشت اتهاممو از بیرون بردارم، درون خودم رو بیشتر نگاه کنم و ببینم که کجاها من کم کاری کردم، کجاها من کوتاهی کردم، کجاها رو درست بکنم یا چجوری نوع نگاه همو تغییر بدم میتونم عملکرد بهتری داشته باشم. چیزی داریم در مدرسه به نام کارگروه. کارگروه ها اینطوری هستند که یک عده از شاگردها به محوریت یک سرگروه میرن روی یک موضوعی تخصصی کار میکنن به مدت 2 ماه یا 3 ماه. مثلا کارگروه خشم، شاگردها هر هفته یا یه هفته در میون دور هم جمع میشن، تسک ها یا تمریناتی برای خودشون میذارن، در طی هفته یا 2 هفته آینده روی اون تسک ها کار میکنن و دوباره برمیگردن در جلسه بعد تجربیاتشون رو با هم دیگه به اشتراک میذارن و به هم کمک میکنن، از تجربه هم استفاده میکنن که بتونن روی اون موضوع بیشتر کار بکنن. عرفان، دل و ذهن، منطق یا خرد. شاید براتون جالب باشه که بدونید در مدرسه معرفت این مباحث چه جایگاهی دارن.
آیا زندگی روزمره اجتماعی و عرفان و خودشناسی از دیدگاه این مدرسه با هم منافاتی دارند؟ عقل یک ابزار خیلی مهمه. شاید بتونم بگم یکی از بزرگترین ابزارهایی که انسان داره. و اون تا اتفاقی که افتاده به جایی که این ابزار در اختیار ما باشه، در حال حاضر ما این که در اختیار ابزار ذهن قرار گرفتیم. اکارتور یه جمله جالبی داره، میگه که مشکل آدمای امروز این نیست که از ذهنشون بد استفاده میکنن، مشکلشون اینه که اصلا استفاده نمیکنن. این ذهنه که داره از شما استفاده میکنه و باید این رو بشه برش کرد. یعنی دوباره شما برگردی به حالت اینکه اوکی شما متعلق به منی و باید در اختیار من باشی. اون منی که داریم حالا ازش صحبت میکنیم اون چیزیه که در عرفان به اسم دل میشناسنش. و شما تا زمانی که چشم عقل رو بر نگردونیش به سمت داخل، دوست داره همه چیز رو از بیرون در واقع حل و فصل میکنه، دوست داره همه چیز رو به شکلی که خودش دلش میخواد ببینه، تفسیر بکنه، بدون اینکه هیچ آسیبی به خودش بزنه. در واقع همه رو مقصر میدونه، بدون اینکه کوچکترین ایرادی از خودش بخواد بگیره. چیزی که خود من بیشتر احساس کردم این بود که در قدیم دعوای بین دل و ذهن نبود، چون بدون اینکه آدم متوجه بشه ذهن داره در واقع یکتازی میکنه. دل میگه مثلا من فلان خونه رو میخوام، فلان ماشین رو میخوام یا فلان کار رو میخوام. ذهن میاد بررسی میکنه، بهش میگه که آره میتونی یا نمیتونی بر اساس یه سری معادلاتی که حاکم هست یا اقتصادی یا فرصتی هرچی. ذهنم جوابشو میده، دل هم میره میشینه یه گوشه‌ای و میگه خب پس هر وقت که صبر میکنم، هر وقت که شرایط اوکی شد تو بده. یک در واقع یک کانسپت خیلی سطحی هم از ذهن و هم از دل. دل در واقع وقتی که میگیم دلم میخواد، در واقع اون خواهش‌های نفسانیمون رو فکر می‌کردیم که دلم میخواد، دل اونه، در حالی که دل یک چیز خیلی عمیق‌تر از این همچنان ذهنه. اون همچنان ذهنه که در فرم دیزایر و در فرم خواسته و هوا خودش رو داره منیفست میکنه و در واقع یه گفتگوی دو تا بخش از ذهن باشه. از نظر من عرفان یعنی خرد زندگی در همین جهان. اگر شخصی در همین جهان پیچیده سخت میتونه زندگی فیزیکی موفقی داشته باشه، میتونه زندگی اجتماعی موفقی داشته باشه، میتونه زندگی خانوادگی موفقی داشته باشه، میتونه زندگی عشق و عاشقی خوبی با همسر خودش داشته باشه، وفادار و سالم باشه روابطش، میتونه نسبت به شهرش یا شهروند بودنش یا به کشوری که زندگی میکنه تعهدات خودش رو داشته باشه. از نظر من اینها همه پایه های عرفانه. نمیتونیم بگیم که یه نفری عارفه ولی کار گیرش نمیاد، یه نفر عارفه البته داریم این مشکلات رو ولی به هر حال قسمتی هم مسیر خود عرفان خواهد بود که یه نفر بگه من پول ندارم، خب اشکالم کجاست؟ چرا پول ندارم؟ چرا کارگیرم نمیاد؟ یه نفر بگه من زن پیدا نمیکنم، چرا پیدا نمیکنم؟ چرا نمیتونم؟ یه نفر بگه من چرا رانندگی اعصاب ندارم رانندگی بکنم؟ یه نفر بگه چرا من مردم رو اذیت میکنم، اینقدر بوق میزنم مثلا یا استرس میدم به مردم. از نظر من عرفان یک موجود عجیب غریب فضایی نیست. عرفان تعالی در همین جهانیه که ما زندگی میکنیم. خب باید ببینیم که ریشه اختلافات خانوادگی یا ریشه طلاق از کجا میاد. قسمتی از مشکلات اخلاقی، قسمتیش مشکلات خشم، قسمتیش مشکلات ترس، قسمتیش مشکلات ذهنی آدم هاست و خودخواهی آدم ها بزرگترین نقش رو در طلاق و اختلافات داره. خب اگر
ما بتونیم به کسی کمک بکنیم که خودخواهیش رو کمتر کنه، لاوش رو بیشتر بکنه و کمک بکنه به همسرش درک همسر رو بیشتر داشته باشه، چون یکی از بزرگترین مشکلات جامعه اینه که مرد رو نمیتونه درک بکنه. درک رو بیشتر بکنیم و بتونیم خشم رو کم بکنیم، ترس رو کم بکنیم، صداقت رو بیشتر بکنیم. خود به خود آمار اختلاف، میزان اختلافات و آمار طلاق هم میتونه کاهش پیدا بکنه. این که من میخوام زندگیم رو درست بکنم یا این که من میخوام زندگیم رو جدا بکنم و طلاق بگیرم، تصمیم نه منه، نه تصمیم هیچ معلم و مربی در این مدرسه است. هر کسی مسئول زندگی خودشه، خودش باید مسئولیتش رو به عهده بگیره و خودش باید کارش رو انجام بده، چه در سمت اصلاح زندگیشه و چه در سمت جدا شدن زندگیشه. من نمیتونم مسئولیت جدا شدن کسی رو به عهده بگیرم. وقتی که من به یکی میگم این کار رو بکن یا نکن، در واقع دارم مسئولیت رو از دوش اون بر میدارم رو دوش خودم میذارم و خب تعداد زیادی شاگرد هستن، قطعا انقدر ساده نیستم که مسئولیت اونها رو من به عهده بگیرم. هر کدوم که میگن بهشون یاد میدیم، در درس ها آموزش داده شده که شما برید مهربان باشید، خوب باشید، خوشحال باشید، شجاع باشید، خشمگین نباشید. حالا دانش آموزها خودشون مختارن که تصمیم بگیرن که کدوم درس رو استفاده کنن، کجا استفاده بکنن. به عنوان مثال شخصی به من گفت که من همسرم اعتقاد داره به اوپن مریج. اوپن مریج یعنی این که با همدیگه دو نفر زندگی میکنن ولی هر کسی با هر کسی دیگه ای که میخواد میتونه روابط داشته باشه و یا گاهن زبدری میتونن با همدیگه روابط داشته باشن. و خب من نمیخوام این رو، باید چه کار بکنم؟ گفتم خب ببین این یه اعتقاد فاندامنتاله، کار سختیه که تو با این اعتقاد با همسرت زندگی بکنی و خب هر روز بشینی گریه بکنی در خونه. یعنی این اتفاقی بود که افتاده بود. به نظر من یا باید تو روشتو عوض بکنی مثل همسرت بکنی، یا همسرت روششو عوض بکنه مثل تو به تک همسری یا تک روابط داشته باشین، یا نمیتونید با هم دیگه زندگی کنید و مجبورید به اجبار جدا بشید. این سه آپشن رو بهش گفتم. خب وقتی که نگاه کرد آپشناش رو دید، گفت بله من نمیتونم مثل اون باشم، اونم نمیتونه مثل من باشه. صحبت کردیم، پس راه طلاق جلوی رامون باقی میمونه و نمیدونم البته طلاق گرفت یا نه. ولی یا مثلا به عنوان مثال خب شخصی در مدرسه بود، روابطش با بقیه دچار مشکل شد یا مشکلات اخلاقی پیدا کرد، ما بالاجبار مجبور شدیم از مدرسه اخراجش بکنیم. بعد مدتی خب مجبور شدیم از شوهرش هم حتی بخوایم که مدرسه رو ترک بکنه به خاطر اینکه مشکلات دیگه ایجاد شده بود. ما مشکلات اینجوری زیاد داریم که خب ممکنه بعضی وقتا منجر به طلاقشون بشه یا منجر به ازدواج بشه، ولی ما مداخله‌ای در زندگیشون به جنبان نمی‌کنیم. شاید بد نباشه اینجا کمی هم از دیدگاه آماری به این قضیه نگاه بکنیم. نمیدونم آیا شما آماری از ازدواج و طلاق در درون مدرسه دارید یا نه، ولی اگر داشته باشید بد نیست کمی هم از این منظر هم به این موضوع نگاه بکنیم. آماری که من توی اینترنت دیدم در مورد ایران میگه که 30%، بیشتر از 30%، جای مختلف آمارهای مختلفی وجود داره ولی بیشتر از 30% از ازدواج هایی که در ایران هست با طلاق مواجه میشه، با شکست در واقع مواجه میشه. در جامعه استرالیا رادیو SBS در بخش فارسیش در سایتشون نوشته بود که 12% از مهاجرین ایرانی ساکن در استرالیا در واقع روابطشون منجر به طلاق میشه. برام جالب بود چون یه نگاهی به مدرسه کردم و آمار مدرسه رو نگاه کردم، کمی کمتر از 2% آمار مدرسه بود در طلاق و خب برام خیلی خوب بود که چون نسبت به آمار استرالیا ما 10% ایمپروومنت داشتیم، نسبت به آمار ایران بیشتر از 30% ما ایمپروومنت داشتیم که این خیلی عالیه. البته باز این به این بر نمیگرده که ما
به شاگردهامون توصیه کنیم که حتما نباید طلاق بگیرن یا باید طلاق بگیرن. این قسمت یک تصمیم شخصیه. من به خاطر شرایط کاریم مجبور شدیم چند سال پیش بریم 2016 از پرت بریم سیدنی و دوباره 2020 تصمیم گرفتیم از سیدنی برگردیم پرت و تمام اینا فقط به خاطر در واقع حالا شرایط کاری بود، ولی از اون طرف هم تصمیمایی بود که من میگرفتم، چه از مسائل مالی چه مسائل کاری. همیشه به نوعی من تصمیم میگرفتم و خانومم حالا اگه مخالفتم میکرد خیلی به خاطر اینکه میخواست من ناراحت نشم تحمل میکرد، همراه بود. ولی دیگه از سیدنی که داشتیم برمیگشتیم دیگه به قول معروف رسیده بود به اینجاش و وقتی که اومد پرت من نمیدونستم اینا رو بعداً فهمیدم، اصلا به قصد گرفتن طلاق اومد و این رابطه شروع شد بد شدن و دقیقاً همون زمانی بودش که چون ما سیدنی که بودیم خانم من شروع کرد این کلاس ها رو نوامبر 2020 شروع کرد و آنلاین شرکت میکرد. اصلا خیلی قبول نداشتم، وقتش هم نداشتم چون به وقت ما میشد 11 شب، این حوصله نداشتم 10 شب 11 شب. بعد که اومدم اینجا شروع کردم، ولی خوردم به این در واقع چالش بزرگ تو زندگیم که یک کسی من رو نمیخواد. خب من مونده بودم که ایراد کجاست. بعد با جلسه خصوصی هر کدوممون داشتیم با استاد رضا و نشست با من صحبت کرد، گفت خب ببین خودت داری تعریف میکنی میگی چه کارایی کردی و خب منصفانه قبول بکن که منصف نبودی دیگه، یعنی خرابکاری کردی، به قول معروف گند زدی و خب میخوای چی کار کنی؟ اگه میخوای طلاق بگیری راهش هست، اگه میخوای برگردی راهش هست و عین همین چیزها رو من به روزام میگم. من هیچ وقت نه بهتون میگم چیکار کنین چیکار نکنین، زندگی خودتونه، ولی خودتون میخواین چیکار بکنین. و من رفتم تو یک دوران، تو یک برزخ چند ماهه‌ای که بسیار ارتباط بدی بود و من شروع کردم فکر کردن که خب من کجای این زندگی بودم تا حالا، من چیکار کردم برای همسر و بچه‌م، تصمیماتی که من گرفتم چقدر تاثیر گذاشته تو زندگیشون منصفانه. و خب خیلی ایراد تو خودم پیدا کردم و خیلی شرمنده شدم از خودم و یک چند ماهی من درگیر بودم همین. یعنی قرار نبود ما جلسات هفتگی داشته باشیم با استاد رضا، فقط یک کلمه به من گفت، یک جمله، یک جلسه نیم ساعته با هم داشتیم، گفت برو خودت فکر کن تصمیمتو بگیر. و دیگه این در واقع اون پروسه درونی من شروع شد که یکم خودم رو کشف کنم، ببینم اصلا کجا بودم، چه کاری میکردم تو این زندگی و واقعا به این نتیجه رسیدم که تقریبا میتونم بگم 100% من مقصر بودم، به خاطر منیت‌های خودم، به خاطر غرور خودم، به خاطر اینکه حرفی که من میزنم درسته، نه حتما باید این کار رو بکنی. و پذیرفتم این رو، تسلیم شدم و پذیرفتم که اشتباه من بوده و به نوعی حالا این حس به همسرم منتقل شد و شکر خدا میتونم بگم منو بخشید و از اون موقع واقعا زندگیمون شروع شد بهتر شدن و الان میتونم بگم که اون ارتباطی که ما داریم، اون گرمی که الان ما داریم حتی با زمانی که ازدواج کردیم قابل قیاس نیست. به زندگی زناشویی نسبتاً طولانی ما داشتیم، 20 و اند سال، زمان کوتاهی نیستش و چیزی که فهمیدم واقعاً بعد از اینکه تونستم مشاهده کنم واقعیت درونی خودم رو، این بود که ماها با تصورات خیالی خودمون زندگی میکنیم. وقتی که حرکتی رو انجام میدیم، مثلا ازدواج، اون همسری که داریم باهاش زندگی میکنیم در واقع اون موجودی هست که موجود خیالی هست که تو ذهن ما وجود داره، همسر واقعیمون نیستش. به ظاهر ما ازدواج میکنیم ولی با همسر خیالی و فانتزی که توی ذهنمون هستش. در طول زندگی وقتی میبینیم که اکت های واقعی همسر واقعیمون مطابق با همسر فانتزی ما نیست، این تفاوت ما رو به رنج میندازه و به اعتراض ما میداره. و خب این شرایط رو من 20 خورده سال داشتم و منتظر یه معجزه بودم که رخ بده و همه چیز درست بشه و این معجزه رخ نداد تا اینکه دیگه به ته قهقراه ماجرا ما داشتیم میرفتیم که کار تموم بشه، که لحظه بود که من وارد این مدرسه شدم و با استادم، با مربیم، با استاد رضا راجع به این مسئله صحبت کردیم و اونها حرفی که زدن، خب به حال در شرایط ایموشنال بسیار بدی من بودم
و تصمیم قطعی داشتم که تموم کنم کار ازدواجم رو و جداشیم ما. به من گفتن که دوست داشته باشی این کار رو بکنی، ما نمیگیم به تو که نه این کار رو نباید انجام بدی، هر تصمیمی داری، میخوای بمونی یا میخوای جداشی، ما بهت کمک میکنیم البته. اما خب این جمله‌ای بود که یادم نمیره، اما کار درست کار سخته. کار درست کار سخته، این جمله من یه مقداری نگه داشت که واقعا کار درست چی هستش. خب موندن و ساختن کار سختی بود، اما تصمیم گرفتم که امتحانش کنم. یعنی به عنوان آخرین سعیم برای حفظ زندگیم اینو سعی کردم که شروع بکنم و تصمیم گرفتم که انجام بدم. از اون سطح اموشنال باید منو می آوردن بالا، مربی من باید از اون قهقرای جهنم می آورد منو بالا. ادوایسی که به من داد گفت به هر دلیل ساده‌ای سعی کن که شاد باشی. بعد از چند ماه که حالم بهتر شد و تو لول اموشنال و سطح انرژی بهتری قرار گرفتم، از من خواستن که نگاه کن ببین که چه چیزی تو رو در ارتباط با همسرت ناراحت میکنه. خب یه مسئله خیلی کوچیک رو من آوردم و با مربی مطرح کردم. تو این مسئله توقع من این بود که همسرم این کارو کنه. این کلمه توقع در واقع کلیک کرد و مربیم راجع به شروع کرد به صحبت کردن با من که توقع واقعا یکی از دلایل اصلی رنج زندگی آدم ها، خصوصا توی زندگی زناشویی هست. ما از کسی نباید توقع داشته باشیم. هر کسی هست همون جوری که هست و ما باید بپذیریمش همون جوری که هست. منیجر، همسر، فرزند، پدر یا مادر، هر کسی هست همون جوری که هست. اگر هر کس رو همون جوری که هست بپذیریم اینقدر رنج نمیکشیم. این بزرگترین چیزی بود که من یاد گرفتم. به ظاهر خیلی ساده است ولی پذیرفتن و زندگی کردن باهاش و یاد گرفتنش برام خیلی سخت بود. الان بعد از گذشت 4 سال خب تبدیل به آدم دیگه‌ای شدم. همه چیز رو اونجور که هست میپذیرم و بسیار شادترم از همه چیز و این رو مدیون مربیم و استاد رضا و کل تشکیلاتی هستم که توی این مدرسه بوده. رویکرد مدرسه شما در مورد اعتیاد به چه شکله؟ از نظر من هر مرضی ریشش در درون ذهن ماست. اگر بیایم نگاهی بکنیم میگیم که خب ما یه نفر اعتیاد داره. خب اگر بررسی بکنیم میگیم این یه نیازه. به عنوان مثال اگه کسی نیازمند سیگار، تریاک یا الکل، یک کمبودی در درون اون وجود داره. مثلا فرض کنیم اگر کسی تریاک میکشه معنیش احتمالاً این باشه که شاید آرامش نداره یا کسی خوشی نداره باید با الکل جبران بکنه. حالا اگر ما بیایم ذهن رو آموزش بدیم و غمهاش رو ازش بزداییم و دل رو پاک بکنیم، ذهن آرامش داشته باشه، دیگه نیازی به این ابزارها نداره. و همین دلیل شاید ما مستقیم هیچ وقت به کسی نگفتیم که نباید سیگار کشید، نباید تریاک کشید. اصلا هیچ نبایدی در این مدرسه وجود نداشته و کاملا هر کسی مسئول اعمال و رفتار و کردار و خودشه و خودش تصمیم میگیره چه چیزهایی رو باید داشته باشه یا نداشته باشه. ولی در مجموع بعد از کار کردن چند سال روی این موضوع، خب این موضوع در افراد خود به خود حل میشه. چرا؟ چون نیاز به این که چیزی باید به من کمک بکنه تا من آرامش پیدا کنم، شاد بشم یا تغییر بکنم از بین میره. در مدرسه ما در مابین چند صد نفری که توی مدرسه هستند هیچ کدومشون دیگه اعتیادی به هیچ کدوم از اینها ندارن و اونهایی هم که اعتیاد داشتن همشون با گذر زمان و کار کردن روی خودشون همشون به راحتی ترک کردن. و جالبتره بگم که وقتی که کسی ترک میکنه احتمال بازگشتش بسیار زیاده، خصوصا در 1 ماه بعد، 2 ماه بعد، 3 ماه بعد. در این مدرسه هر کسی که ترک کرده بازگشتی نداشته. یعنی حتی کسی که چند سال پیش ترک کرده یا چند ماه پیش موردی نداشتیم که کسی ترک کنه که دوباره شروع بکنه. چون عامل این که وقتی یه نفر ترک میکنه، عامل اصلی اون غم، مرض، مشکل یا ضعف
در درونش وجود داره. ما نمیریم سراغ این که بگیم ترک کنیم، تشویق کنیم کسی ترک کنه. ما میگیم بریم عامل مشکل رو ببینیم، مرض رو ببینیم و مرض رو جراحی کنیم و حل کنیم. بیش از 2000 بار تلاش کرده بودم که مثلا سیگار رو ترک بکنم، مثلا نمیشد. یک خلایی در زندگی من به وجود می اومد. گفتم خب من غذا بخورم برای چی دیگه؟ الان غذا میخوردم سیگار بکشم، چای میخوردم سیگار بکشم و اصلا نفهمیدم چجور ترک کردم. و اینا مثلا یا اعتیاد داشتم به بازی رو گوشی، شبانه روز من رو گوشی داشتم بازی میکردم. اصلا اون خلاهای درونیم به مرور مثلا مدرسه و آموزه‌های مدرسه پر کرد برام. بعضا شنیده میشه که خب استاد رضا آنچنان یقین یا اعتمادی نداره به جوابهایی که میده یا مطالبی که مطرح میکنه و یا اینکه سوالی ازشون میشه مثلا ایشون ممکنه بگه که نمیدونم یا درک خاصی ندارم در این زمینه. خب این عدم قطعیت و ندانستن در کجای این مسیر عرفانی و آموزه های شما و درس هایی که شما به شاگردان میدید قرار میگیره؟ من کاملا متوجه میشم، چون خیلی وقتا میپرسن میگم من نمیدونم، این برداشت منه و متوجه میشم که خب این عدم قاطعیت رو دوستان اشاره میکنن. فقط یک جاهل میتونه یقین داشته باشه که هر کاری که میکنه درسته، به معنای این که اصلا نمیتونه درک کنه پیچیدگی جهان چقدر میتونه عجیب باشه. فقط خودش رو میبینه و عقلش به اندازه خودشه، به همین دلیل با قطعیت حرف میزنه. قطعا اینه. من بس داناتر شدم در مسیر. شاید ابتدای مسیر میگفتم قطعا همینه، 2 سال بعد گفتم نه این نبود، راستی یه چیز دیگه بود. بعد کم کم متوجه شدم که جهان بس پیچیده است و آدم دانا و عاقل میفهمه که این پیچیدگی بسیار عجیبه. من نسخه رو دادم به مثلا دوستی، اثر کرده و بعد رفتم به دوست دوم گفتم قطعا درسته، کار کرده، تست کردم، در مورد نفر دوم بدتر عمل کرد و هم متوجه شدم خب ببینید آدم ها با هم متفاوتن. به همین دلیل باعث شد که خب اون جهل کم کم در من کم بشه، دانایی خلق بشه. با رشد من به اینجایی رسیدم که میگم که ببینید من نمیدونم درسته یا نه برای شما، من این کار رو کردم و من این نتیجه رو گرفتم. تو این رو به عنوان یک مثال نگاه کن و برو خودت تحقیق کن، بررسی کن، تصمیم بگیر که چه کاری میخوای انجام بدی. واقعیتش اینه که در تمام کارهایی که انجام میدم سعی و خطاهایی وجود داره و حتی چیزهایی که سعی‌هایی که من موفق شدم و انجام دادم لزوما نمیتونم بگم کارهای درستی بوده یا برای همه درست بوده. من میتونم بگم که من این کار رو کردم، این نتیجه رو به دست آوردم، من این کار رو کردم، شکست خوردم، من این کار رو کردم، موفق شدم. شما فقط یک مثالی رو از من دارید و همین دلیل من هیچ تعصبی روی مطالبی که میگم ندارم و از نظر من اوکیه که هر کسی برداشت‌های خودش رو بکنه و بره تمرینات خودش رو بکنه. از مدرسه شما هم قطعا انتقاداتی میشه مثل خیلی از جاهای دیگه. میشه کمی در مورد این موضوع صحبت بکنید که شما با این انتقادها چطور روبرو میشید؟ آیا انتقادهای سازنده‌ای هستند؟ حقیقتش زیاد ما انتقادی در این زمینه نداشتیم. 1-2 مورد داشتیم که خب مشکلات اخلاقی داشتن، از مدرسه بیرونشون کردیم. خب خیلی حرفهای ناشایستی زدن که به هر حال خب هر کسی هر چیزی که میگه خب از دل خودش میاد. اگر کسی یه چیزی رو بسیار بسیار منفی میبینه لزوما اون چیز بسیار منفی نیست. یه نفر میتونه از ماه و ستاره هم ایراد بگیره. یه ذره سخت میشه وقتی که یه مدرسه رایگان یه خدمتی رو میده که از هیچ جایی بودجه‌ای نمیگیره. خیلی سخته که بگیم آقا ما راضی نیستیم. خب آدم میگه خب اینجا یه سری خدمات خاص میدن، اگر میخواید استفاده کنید، خب نمیخواید میتونید استفاده نکنید. نیازمند این که دعوا بکنید یا مثلا توهین بکنید یا حرفهای زشت بزنید نیستن. ولی به هر حال من غیر از همین 1-2 موردی که گفتم
یه مورد هم دوستان رو من گفتن که یه نفر هست عکس نداره، اسم نداره، خودش رو قایم کرده و مطالبی می‌نویسه در مورد مدرسه ما که اصلا ربطی به مدرسه ما نداره، که خب معمولا ما به این دوستان کاری نداریم، چون میگیم که بازم از کوزه همون تراوت که درون اوست. اگر کسی خب دوست داشته باشه، حتی اگه کسی مخالف درس‌های مدرسه باشه و دوست داشته باشه، بدون حرف ناشایست، بدون ناسزا گفتن، میتونه بیاد به ما بگه که من میخوام با شما مصاحبه کنم، من میخوام اصلا بشینیم با هم دیگه بحث بکنیم و ضبط بکنیم و مثلا جایی پخش بکنیم. خب بعضی هم میامدن سفره پهن بود، خب سفره پهن شده، دانشی که در واقع دریافت کرده بودیم و استاد رضا در واقع منبع اصلی اون دانش بود، مثل یک سفره ما پهن کردیم. کسایی که واقعا طالب بودن در حد توانمون، بازم میگم نه همه رو نمیتونستیم، میامدن سر سفره میشستن. بعضیا از این سفره استفاده میکردن، تغییرات میدیدن، اپریشیشن یا سپاسگزاری درونی داشتن و خب مسیرشون ادامه دادن. بعضیا میامدن غذا رو استفاده میکردن و خدمتتون عرض شود که میگفتن خب برای ما مناسب نیست. بعضیا غذا رو میخوردن و میرفتن و فحش میدادن که چرا شما به ما غذا دادید. خب انواع اقسام شاگردا داشتیم، این همه طبیعیه. ولی چیزی که باعث رشد ما و استاد رضا شد همین تنوع انسان‌هایی که اومدن از این سفره خوردن. چون اگر همه می‌خواستن بیان که اپریشیشن تشکر داشته باشن، ما چطور میتونستیم رشد کنیم؟ چطور میتونستیم واقعا مقام سکریفایس یا ایثار یا خورشید بودن رو تمرین کنیم؟ مقام ایثار یا خورشید بودنی که شما کمک کنی نیاز اتمی از توقع نباشه در قلبت که از شما مثلا من تشکری دریافت کردم، این دانش به من کمک کرده، سفره رو پهن کردم، حالا کسی اگر تشکر نکرد. خب ولی بودن کسایی که تشکرم نکردن، هزاران فحشم دادن، ولی مقامی که در قلب ما ایجاد شد بتونیم ذره‌ای بدخواهی نسبت به اونها نداشته باشیم. این مقام رشد درون میشه، این میشه توسعه روح و این کار رو استاد رضا به ما آموزش داد که چطور روی این کار کنیم. کمک و خدمت‌رسانی به جامعه از جمله چیزهایی است که در آموزش‌های مدرسه بسیار به اون تشویق و تاکید میشه. قسمتی از وظیفه بشری هر انسانی اینه که خدماتی رو به گروه دیگه‌ای بده. در واقع ما اسمش رو میذاریم محبت یا گاهن میگیم ایثار. ایثار یعنی این که من از وقت خودم بزنم به یکی کمک کنم، از پول خودم بزنم به یکی کمک کنم، از دانش خودم بزنم و به یکی کمک کنم. اینها ایثار یا بهتر بگم محبت رو در انسان خلق میکنه. به مرور که شاگردان در مدرسه درس‌ها رو از اساتید می‌گرفتن، عشق و علاقه به محبت کردن و خدمت رسانی به جامعه در اونها بیشتر و بیشتر می‌شد. به همین منظور آقای ناظمی پیشنهادی داد برای تشکیل یک خیریه در جهت حمایت از کودکان بی سرپرست و بد سرپرست. خیریه‌ای که امروز اون رو با نام مؤسسه نیکوکاری معرفت میشناسیم، با سیستم مالی کاملا شفاف که همه اسپانسرها و خیرین میتونن در هر لحظه ببینن که کمک‌هاشون به چه شکل و کجا استفاده میشه. یک ابتکار جالب دیگه تأسیس مؤسسه همراه خورشید بود. مؤسسه‌ای که در اون 10 نفر از شاگردان مدرسه معرفت به صورت رایگان مشغول تدریس و آموزش به دیگران هستند. این مؤسسه در کنار فعالیت‌های آموزشی دارای فعالیت‌های حمایتی هم هست، از جمله یک مرکز ترک اعتیاد و همچنین گروه مادران که برای اوقات فراغت مادران شاگردان مدرسه معرفت برنامه‌های آموزشی و تفریحی گوناگونی رو ترتیب میدن. دو تا مشکل بزرگ در انسان وجود داره. یک رنج بزرگی انسان داره به نام تنهایی و یک ایراد بزرگی داره به نام خودخواهی. باید رنج رو کم کم در طول زمان بیاموزیم، تبدیلش کنیم به شادی
و خودخواهی رو در طول زمان کار بکنیم، تبدیلش بکنیم به لاو و عشق. خب عشق یعنی این که من خودخواهی ندارم و برای دیگران هستم، با دیگران هستم. شادی هم همینه. بزرگترین رنج ما در تنهاییه. تنها هدف مدرسه ما تعالی روح است و کمک به افرادی که خواستار این موضوع هستند و تمام برنامه‌ها و فعالیت‌های ما هم مبنی بر این داستان هست. منتها یک قدم باید حالا از این داستان که عقب‌تر بریم، تعالی روح، چیزی که مقدمه این کار هست اتحاد و همدلی هست که بین اعضا باید وجود داشته باشه و تمام برنامه‌های ما مبنی بر همین همدلی و اتحاد عملی هست، نه زبانی. در خیلی از جاها شاید زبانی ما بگیم ما همه با هم متحدیم، پشت هم دیگه هستیم، ولی وقتی که به عمل بخواد بیاد، از زبان به عمل تبدیل بشه، خب خیلی مشکلات و خیلی داستان ها میتونه وجود داشته باشه که این توی مدرسه ما کاملا مشخص و واضح هست و به نظرم کیفیتش کاملا مشهود و مشخص. سعی کردیم آخر هفته رو که هممون آزاد هستیم بتونیم کنار هم فعالیت‌های سودمندی داشته باشیم، چون متوجه شدیم که علیرغم اینکه هممون میدونیم مثلا ورزش خوبه، هنر خوبه، تفریح، استراحت، همه چی خوبه، ولی تنهایی انجام دادن اینا سخته. به خاطر همینم یکی از در واقع قوی ترین روی کردامون اینه که بتونیم با جمع همه با هم این فعالیت‌های مثبت رو داشته باشیم که به هم دیگه در واقع توی این راه افتادن یه حرکت مثبت کمک بکنیم و اینجوری کنار هم دیگه هم خب هم خیلی خوش میگذره، هم خیلی سودمنده. برای این که بتونیم شادی رو خلق بکنیم نیازمند اینیم که تنها نباشیم و برای اینکه تنها نباشیم نیازمند اینی که لاو و محبت کافی داشته باشیم و این اصولاً با کار گروهی پیش میره. همه ما همجور که روامه اشاره کرد، من خودم میخواستم وقتی برم جیم واقعا کار سختی بود، وقتی میخواستم برم استخ کار سختی بود، وقتی میخواستم برم فوتبال کار سختی بود، ولی در کار گروهی هر روز این کارها رو انجام میدیم و بسیار هم لذت بخشه. هر روز میریم با جمعی از دوستان باشگاه، هر هفته مثلا میریم استخ، تمرین شنا میکنیم، تمرین فوتبال میکنیم، انواع کارهای گروهی دیگه انجام میدیم و این بسیار به شادی ما کمک کرده. تعداد زیادی از بچه‌هایی که در مدرسه اینجا در پرت هستن در شادی و لاو زندگی میکنن، چون تونستن اون دو مشکل رو پوشش بدن و این اولین قدمش توانایی با کار کردن با کار گروهیه و هارمونی و همکاری با کار گروهیه. قطعا تمرین عملی شاگردان وقتیه که در تضاد قرار میگیرن با همدیگه، در ایجاد لاو در زمان تضاده. وقتی که من چیزی رو در دیگری میبینم خوشم نمیاد یا یه چیزی که نظری دارم که دیگری نداره یا دیگری مخالفشه، خب وقتی که ما 50 نفر در کنار هم قرار میگیریم تضادهای زیادی در این کثرت دیده میشه. اگر من تونستم در هارمونی با این تضادها قرار بگیرم، بعد شادی خلق میشه. تو مدرسه معرفت بچه‌ها بین خودشون و با همراهی هم فعالیت‌های تفریحی و گروهی بسیار زیادی ترتیب میدن. اگه بخوام به چند نمونه اشاره کنم، میتونم از سفر 3 روزه به شهر باسلتون یاد کنم. سفری که در اون حدود 180 نفر از شاگردان حضور داشتند. و یا سفر 1 هفته‌ای به کشور تایلند و بعد از اون به کشور ویتنام که تو هر کدوم بیشتر از 80 نفر از شاگردان و اساتید با هم همسفر شدند. فراهم کردن غذا برای سفرها، پیکنیک‌ها و اردوها، فعالیت‌های هنری و ورزشی از قبیل کلاس‌های خوشنویسی، یوگا و غیره و غیره تنها بخش کوچکی از فعالیت‌های گروهی شاگردان مدرسه است. من دید قبلی که داشتم نسبت به گروه‌های عرفانی و اونایی که عرفان کار میکنن این بود که همه خیلی ساکت، آروم توی خودشونن، دارن کار میکنن، به کار کسی کار ندارن. اومدم تو مدرسه دیدم اصلا بچه‌ها گروه دارن
با هم کار میکنن، شاد، فعال، خیلی اکتیو. استاد رضا باهاشون داره کارا رو خودش انجام میده. تو نظر من یک استاد عرفانی با سنگین رنگی یه جا بشینه، اصلا نباید پاشه بخنده، کار کنه، بیل دست بگیره. ولی این استادی که ما داریم خودش پیشرو تو همه کارا. داریم ترشی درست میکنیم، استاد با همون داره ترشی درست میکنه. میخوایم غذا بدیم برای خیریه، استاد داره پیش قدم با همون کار میکنه. اینکه همه عزت نفس دارن، همه با هم کار میکنن، هیچ کس زن و مردی نمیکنه، بچه و بزرگ نمیکنه، هر کسی به خاطر اون عزت نفس درونی انسان بودن شناخته میشه. اصلا خیلی پررنگ بود، خیلی زیبا بود. در هر مدرسه‌ای محتویات آموزشی بسیاری تولید میشه. خب در مدرسه معرفت هم در ادامه دروسی که اساتید میدن مطالب آموزشی زیادی در قالب‌های متنی، صوتی و تصویری منتشر میشه. تولید، آماده سازی و تدوین همه این محتویات توسط خود شاگردان انجام میشه در قالب تیم‌های مختلف از قبیل آماده سازی و تدوین سخنرانی‌ها و دروس اساتید، تألیف و تدوین مقالات و کتاب‌ها، برنامه نویسی و طراحی سایت مدرسه، تولید کتب صوتی و غیره. و اما در آخر از شاگردان پرسیدم که در کوتاه‌ترین عبارت ممکن مهمترین موضوعی که از روز حضورشون در مدرسه تا به امروز روش تمرکز کردن و دارن کار میکنن رو برامون بگن. رهایی از زندان ذهن. Wisdom. شناخت خودم. مقابله با تعصباتم. انتخاب درست. آشتی با ایموشن ها. فعال بودن. رهایی از خودخواهی. تقویت اراده. استقلال درونی. کنترل خشم. درک یک طرفه. انعطاف پذیری. ثبات. بهترین خودم باشم. رهایی از وابستگی‌ها و متعلقات. مقابله با ترس. کار بر روی توقع از دیگران. انتخاب‌های آگاهانه. تحسین طلبی و مقایسه. مبارزه با تنبلی. کنترل خشم و بدخواهی. صبر. شناخت و استفاده از قدرت ذهن. کنترل خشم و بدخواهی. مبارزه با ترس. حسادت و بدخواهی. رهایی از منها. تزکیه نفس. از بین بردن خشم. مشاهده غرهای ذهنی و خشم. پیدا کردن خود واقعی. شناخت نقاط ضعف درونی. استقلال. تعامل بیشتر با همسر. پذیرش. محبت و اتحاد. قدرت و استقامت در مسیر درونی. بهبود رابطه با همسر. ثبات درونی. غلبه بر خشم. شناخت دنیای درونی. تمرکز و کنترل ذهن. پذیرش. کنترل احساسات و رهایی. آرامش بیشتر. مبارزه با ترس. درک کارکرد ذهن.